نمیتونم تو چشم مردم نگاه کنم. از خونم بیرون نمیرم. ترسوها این کارو میکنن. کمال من خیلی شجاعه. من اصلا شجاع نیستم. اگه بودم جون اون زنو میگرفتم. من دارم میرم. باشه، من جلو میرم، تو پشتم بیا. جواب سوال همه رو خودم میدم. خیالت راحت باشه کمال. بیا. آفرین. آماده شو. برو. آفرین. بالاخره آقا کمال تشریف آوردن. اون زن داداش رو طلاق داده، بعد این آقا قصه دار شده. ببینم تو چی گفتی؟ یه بار دیگه بگو. یه بار دیگه بگو. آره میکشمت. یه بار دیگه بگو. یه بار دیگه بگو تو میکشمت. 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 آروم باشی. آروم باشی.